درود به دوستان نازنینم، خیلی خوش اومدید به کانال خودتون. من بهار عسکری هستم و قراره با هم این هدبند خیلی خوشگل و پرتکنیک و زیبا رو بافت بزنیم که خودم خیلی پترنش رو دوست داشتم و شما هم خیلی متقاضی بودید. برای همین تصمیم گرفتم آموزشش رو براتون ضبط بکنم. من اینو بافته بودم برای خودم و توی استوری هام گذاشته بودم. شما خیلی تقاضا داشتید، برای همین تصمیم گرفتم که یه دونه دیگه آموزشش رو با هم داشته باشیم. یه دونه دیگه باف زدم و قراره که این رو بهتون آموزش بدم. من این رو با نخ موهر بافتم و این یکی رو با نخهای دنیم واشت بافتم که نمیدونم نخش الان موجود هست یا نه. من این نخ رو چند سال پیش خرید کرده بودم، ولی شما با هر نخی که دلتون بخواد میتونید باف رو داشته باشید. برای اندازه گیری ببینید، شما باید برای اندازه‌ای که میخواین این هدتون داشته باشه دقیقاً متر رو بذارید جایی که هد روی سر قرار میگیره، یعنی از قسمت بالای پیشونی تا پشت سر، پشت خط رویش موها و اندازه بگیرید. خب که حدوداً برای بزرگسال 55-6 سانت میشه دور سر و شما میتونید طبق اندازه برای سایز سر بزرگسال و کودکان این مدل باف رو بزنید. خب من قلابی که انتخاب کردم قلاب شماره 5 هست و نخ موهر دلار رو انتخاب کردم که آلیز آنگورا هستش و آنگورا گلد اگر اشتباه نکنم. خب حالا اینو من بافتم، بخارش هم زدم، یه ذره رطوبت داره. مترش بکنم ببینم به چه صورته، چند سانت دقیقاً به شما بگم و ما باید همینقدر. ببینید من اندازه 54-5 سانت زنجیره زدم، ولی وقتی بافتو میزنید یه ذره جمع میشه. ببینید من 55 سانت زنجیره زدم، ولی وقتی که بافت تموم میشه 50 سانت میشه، چون یه ذره حالت کیسانی داره. بعد از اینکه بخار بدید اون حالت کیسانیش و لطیف شدن کارتون باعث میشه که موقعی که کار رو جمع میکنید اندازه بشه. باز هم شما حدوداً 3 تا 4 سانت بیشتر از اندازه دور سر میتونید زنجیره بزنید، به خاطر اینکه اگر نختون کیسانی نداشته باشه یه مقدار شاید سفت بشه و باید بخارش بدید و دستتون رو داخل این هد بذارید و یه ذره با دستتون کش بیارید. ولی اگر دلتون بخواد که آزاد باشه و اذیت نکنه، خب باید به همون میزان که دور سر هست 4 یا 5 سانت زنجیره اضافه کنید. خب حالا پس این سایز بندی هستش که شما میتونید طبق سایز سرتون اندازه گیری بکنید. خب اول بریم بافت رو انجام بدیم و بعد بهتون بگم که چطور این قسمت، این پیچ رو ایجاد بکنید که خیلی کار رو زیبا میکنه. خب برای تعداد زنجیره ها همونطوری که گفتم زنجیره ها بستگی به اندازه سرتون داره و من زنجیره هایی که میزنم کمتر خواهد بود، کوچیکتر خواهد بود، ولی شما به اندازه دور سرتون زنجیره بزنید به اضافه 4 یا 5 سانت بیشتر. خب پس زنجیره میزنم به این صورت. خب زنجیره ها رو من کمتر زدم به خاطر اینکه میخوام آموزش رو براتون ضبط بکنم. مهم نیست تعداد زوج باشه فرد باشه، اصلا اهمیتی نداره توی پترن ما. خب اولین زنجیره رو باید رها بکنیم و از زنجیره دوم و توی لوپ پشتی ببینید این لوپی که با این خطها وصل شده بافتو انجام بدیم. خب پس این زنجیره رو رها میکنم و میام توی این زنجیره. ببینید اولین پایه رو پایه کوتاه میبافم. خب قلاب رو وارد میکنم، نخو میگیرم، الان 2 تا لوپ روی قلاب دارم و پایه کوتاه میبافم و خیلی محکم نبافید، به خاطر اینکه این بافت اگر بخواین این بافت گیس باف یا هرینگ بونش ایجاد بشه بهتره که، یا بافت تیغ ماهیش ایجاد بشه بهتره که نسبتاً شل و نرم بافته بشه. خب حالا از این پایه به بعد ببینید بچه ها، ما یه رج از این طرف میبافیم، یه رج برمیگردیم بافتو. ببینید
الان اینجا من 2 تا لوپ دارم اینجا که این نخ از توش عبور کرده. قلابم رو وارد این لوپ پایینی میکنم و بعد قلابم رو وارد این قسمت زنجیره میکنم، نخ رو میگیرم و بافتم رو انجام میدم. ببینید من الان اینجا 2 تا لوپ دارم، قلاب رو وارد لوپ پایین تر میکنم، اینطوری یه دونه لوپ روی قلاب اضافه میشه. بعد قلاب رو توی این قسمت زنجیره وارد میکنم، نخ رو میگیرم. الان 3 تا لوپ دارم. وقتی نخ رو میگیرم یه ذره میکشم نخ رو که قدش بلند بشه. الان ببینید 1 2 3. حالا نخ رو میگیرم و از این 3 تا لوپ این شکلی نخ رو عبور میدم. الان از پایه دوم به بعد ما توی این قسمت 3 تا لوپ داریم. ببینید 1 2 3. خب و بعد میام پایین ترین لوپ رو درگیر میکنم. خب اینطوری که قلاب اول وارد این لوپ پایین میشه، بعد میره توی این لوپ زنجیره، نخ رو میگیرم، 3 تا لوپ روی قلاب دارم و این 3 تا رو با هم یکی میکنم. مجدد اینجا 3 تا لوپ دارم، قلاب وارد لوپ پایین میشه، اینجا قلاب رو وارد میکنم، نخ رو میگیرم. خب و بعد از این 3 تا لوپ قلاب رو با نخ در میارم. مجدد این باف رو تا انتها باید انجام بدید. این صورت ببینید بچه ها، به همین راحتی این رج به این صورت بافته میشه. به آخرین زنجیره که میرسید قلاب رو وارد کل زنجیره اینطوری از وسطش عبور میدید، نخ رو میگیرید و این 3 تا لوپ رو با هم یکی میکنید و زنجیره رو محکم میکنید. خب این رج اول بافتمون هست. ببینید بچه ها، رج 2 و 3 دائم تکرار میشه در بافتمون. رج اول رو ما چون روی زنجیره بافتیم نمیگم تکرار کنید، میگم رج 2 و 3 رو تکرار کنید. ببینید یه دونه زنجیره میزنیم در انتهای هر رج و حتما مارکر داشته باشید که اولین پایه و آخرین پایه رو مارکر بذارید اگر مبتدی هستید. خب ببینید من یه دونه زنجیره میزنم و کار رو برمیگردونم. برای بافت هرینگبون رج دوم یعنی رج‌های زوج قلاب رو از پشت باید وارد پایه بکنیم. خب این مدل بافت هرینگبون این شکلی ایجاد میشه. اما کجا باید قلاب وارد بشه؟ ببینید بچه ها، من الان این زنجیره است که بهش کاری ندارم، این پایمه درسته و این گندمی هست که ما داریم. قلاب از پشت میاد زیر این گندمی به اضافه زیر این لوپ سومی که اینجا هست، یعنی اینجا یه دونه هفتی دارید و اینجا هم که گندمی هست، یعنی قلابو که از پشت وارد میکنید شما 1 2 و 3 تا لوپ روی قلاب دارید. خب ببینید پس زنجیره رو رها میکنید بچه ها. این زنجیره بود، ببینید توی برای اینکه قد بگیره من میام چی کار میکنم؟ ببینید قلاب رو از پشت اینجوری، خب قلاب رو از پشت وارد میکنم و همون جایی که بهتون نشون دادم لوپ سوم رو هم الان ببینید اینجا گندمی به اضافه این لوپ سوم روی قلابم هست. خب و بعد نخ رو میگیرم و اینطوری ببینید با یه پیچ الان من 2 تا لوپ روی قلابم دارم، پایه اول 2 تا لوپ هست و نخ رو میگیرم و بافت رو تکمیل میکنم. این قسمت رو مجدد انجام میدیم، نگران نباشید. ببینید الان من این رو برگردوندم و این شکلی شد. بیاین دوباره با هم اینو ببافیم که بدونم کامل اینو یاد گرفتید. ببینید من قلاب رو از پشت زیر این پایه به اضافه لوپ سومش 1 2 و 3 تا لوپ روی قلابم هست وارد میکنم، نخ رو میگیرم. ببینید نخ رو که میگیرم همزمان قلابم رو اینجوری میپیچم و نخ رو میکشم و اینطوری از توی این 2 تا لوپ نخ رو در میارم. این پایه اولمون بود. خب حالا اینجا 2 تا لوپ داریم، قلاب رو وارد لوپی که به طرف بافتمون هست، عملا میشه لوپ دوم، اینطوری یا پایین ترین لوپ وارد میکنم و بعد این باف رو انجام میدم. ببینید این نخ رو به جلو هدایت میکنم که تو دست و پام نباشه و این بافت ناخودآگاه اینطوری خودش شکل میگیره، نگران نباشید. خب
ببینید این پایه رو بافتم. حالا باید قلاب رو ببینید وارد این پایه بکنم از پشت. البته این نخ باید اینجا باشه. ببینید قلاب رو اینطوری وارد پایه از این طرف و وقتی وارد میکنم لوپ سوم هم حتما روی قلابم باشه. ببینید 1 2 3. خب حالا نخ رو میگیرم و بچه ها به دست من دقت کنید. اینقدر من این بافت رو دوست دارم و انجامش میدم به صورت ناخودآگاه میشه. خب ببینید وقتی در میارم یه پیچ قلابم رو میدم. خب الان 3 تا لوپ روی قلاب دارم و این 3 تا رو با هم یکی میکنم. اگر مبتدی هستید پایه اول رو مارکر بذارید و همچنین پایه آخر رجتون رو. خب ببینید من الان 3 تا لوپ دارم که نخ ازش رد شده. 1 2 3. قلاب رو وارد لوپ سوم میکنم، یعنی پایین ترین لوپی که اینجا هست و مجدد قلاب رو از توی این پایه از پشت در میارم. نخ رو میگیرم میکشم. 3 تا لوپ روی قلاب با هم یکی میکنم. مجدد توی لوپ سوم زیر پایه که 3 تا لوپ روی قلاب باشه نخو میکشم و با هم پایه ها رو یکی میکنم و این بافت باعث میشه که بافت ما حالت تیغ ماهی ایجاد کنه. ببینید هرینگبون ایجاد کنه و به این صورت بشه. ببینید این مدل بافتمون هست که من باید تا انتهای این رج این بافت رو انجام بدم. یه رج از قسمت پشته که شاید این رج رو یه ذره چالش داشته باشید. رج بعدی که از قسمت رو بافته میشه چالشتون خیلی کمتر هست، ولی روی هم رفته این بافت اصلا سخت نیست، اتفاقا خیلی آسونه. شما میتونید با این پترن زیبشقابی ببافید، دستگیره ببافید، شال گردن ببافید و هر پترنی که به صورت ساده هست. حتی میتونید کیف ببافید، 2 3 تا پنل جلو و پشت رو این شکلی ببافید، پنل دور یا تبله رو به صورت ساده یا حتی همین مدل رو ببافید و بعد به هم وصل بکنید. کیف خیلی خیلی زیبا خواهید داشت. و اگر به صورت پنلی بخواید میتونید به صورت دور بافت هم داشته باشید که اونجا بست مخصوص به خودش رو داره که من توی یکی از آموزش های مستر کلاس کیف بافی اون مدل بست رو آموزش دادم که خیلی بست شیک و تمیزی هست، مخفیه و خیلی خاصه. خب من تا انتهای رج دارم بافتم و میزنم. بچه ها همونطوری که گفتم پایه آخر رج رو و اول رج رو حتما مارکر بذارید که تعداد پایه هاتون کم و زیاد نشه، چون که اگر کم و زیاد بشه بافتتون کج میشه و در نهایت اون نتیجه‌ای که میخواین حاصل نخواهد شد. خب حتما این مسئله رو رعایت کنید. الان ببینید آخرین پایه اینجاست. خب آخرین پایه به خاطر اینکه ببینید این گوشه هست اینجا، این آخرین پایه است. قلابم رو وارد میکنم. اگر لوپ سوم رو نداشتید اصلا اشکالی نداره برای آخرین پایه. خب اینطوری بافت رو انجام میدم. این هم از رج دوم. این پشت کارمون هست، دقیقاً این قسمت بافتمون و این قسمت روی بافتمون هست که چند رج که بافت بزنیم این بافت به این شکل در میاد. خب حالا من الان این بافت رو انجام دادم، میخوام برم برای رج بعد. یه دونه زنجیره میزنم، کارو برمیگردونم. خب برای این بافت همونطوری که گفتم وقتی که قلاب رو وارد میکنید برای رج های فرد هم به همین صورت قلاب باید زیر این گندمی به اضافه زیر این لوپ سوم وارد بشه، یعنی اینطوری 3 تا لوپ روی قلاب باشه وقتی که دارید بافت رو میزنید که این پترن هرینگبون کامل شکل بگیره به این صورت. خب حالا ببینید من این زنجیره رو رها میکنم و میام زیر این پایه. ببینید اولین پایه یه دونه زنجیره است دیگه. خب اینطوری بافتم و میزنم. خب نخو میگیرم. الان 2 تا لوپ دارم با هم یکی میکنم. از این پایه به بعد قلاب رو وارد لوپ پایینی میکنم و ببینید اینطوری بافتم رو انجام میدم. باید دقت کنید که توی این قسمت هم حتما 3 تا لوپ گندمی و لوپ سوم روی
قلابتون باشه. وقتی که قلاب رو وارد پایه میکنید بافتش بسیار واضحه، خیلی خیلی آسونه. من این رج رو ببافم، رج بعد رو هم بهتون مجدد یادآوری بکنم و شما رج 2 و 3 رو دائم در این بافت تکرار بکنید و تا هر جا که دلتون خواست بافتش رو انجام بدید به این ترتیب. ببینید من چون دارم با نخ دولا میبافم خیلی باید دقت کنم که به هیچ وجه وقتی قلاب رو وارد لوپ میکنم یه لوپ رو رها نکنم، چون که عملا توی بافتم خیلی زشت میشه. حتما باید اگر دولا میبافید، دولای ذره بافتتون رو ضخیم‌تر میکنه. میتونید با نخهای تکلا هم بافتو بزنید. ببینید بچه من الان نخو کشیدم این خیلی جمع شد. خب با دستتون اینو شل بکنید. به هیچ عنوان بافتو محکم و فشرده انجام ندید. اگر هم دیدید که ناجور شده بشکافیدش و مجدد بافتش رو انجام بدید. پس نخ رو نکشید به هیچ عنوان. خب من اینو تا آخر ببافم. ببینید این آخرین پایه‌ای هست که میخوام بافتم رو انجام بدم و قلاب رو وارد این پایه میکنم. پایه اول و پایه آخر لوپ سوم نداره. خب به این صورت وقتی که میخوایم بافت بزنید ببینید پای آخر از این طرف لوپ سوم نداره. کار برمیگردونم و الان رجی هست که پشت کار رو به خودم هست، یعنی قلاب رو باید از پشت وارد پایه بکنم به این صورت که حتما 3 تا لوپ باید روی قلاب باشه. نخو میگیرم، قلاب رو یه پیچ میدم و اینجا این 2 تا لوپ رو با هم یکی میکنم. مجدد لوپ پایین اول قلاب واردش میشه و بعد وارد این پایه میشه به این صورت. نخ رو میگیرم، نخ رو میکشم و اینجا بافتم رو میزنم و حتما پایه اول رو مارکرش رو بذارید و این بافت رو تا اندازه‌ای که دلتون میخواد باید ادامه بدید و من چون بافت رو براتون کامل توضیح دادم میتونید اون قسمت ویدیو رو کامل مجدد ببینید. برای هر رج خواستید بافت بزنید برگردید برای اینکه اشتباه نکنید. 2-3 رج رو با ویدیو همراه باشید دیگه مشکلی براتون ایجاد نخواهد شد. بچه ها ازتون میخوام که حتما این آموزش رو فقط توی کانال یوتیوب هم ببینید، چون که من توی همه ویدیوها تکرار میکنم. حمایت های شما، دیده شدن ویدیوها فقط توی کانال یوتیوب به رشد این کانال کمک میکنه که یکی از اهداف این کانال ضبط آموزش های بسیار با کیفیت برای شماهایی هستش که ارزش و لیاقتتون آموزش های با کیفیت هست. پس اگر حمایت بکنید قطعا آموزش ها به افراد بیشتری نشون داده خواهد شد و اینکه رشد کانال باعث میشه که افراد بیشتری از این آموزش ها استفاده بکنن. خب من این باف رو به صورت رفت و برگشت تکرار میکنم تا به اندازه‌ای که میخواستم برسم. خب ببینید بچه ها من بافتی که انجام دادم توی قسمت عرضش 10 سانت شده، تقریبا 9 سانت و نیمه که شما بسته به خودتون که چقدر میخواید ضخامت کار باشه میتونید این رو تغییر بدید. این رو هم که بهتون گفتم 50 سانت شده. خب برای این یکی ضخامت کمتره. ببینید این تقریبا 8 سانت و نیم هست، 8 سانته. خب و اندازه دور سر شبیه هم هستش. خب حالا قسمت جذاب ماجرا جایی هستش که ما میخوایم این قسمت رو بیایم و یه دونه گره اینجا ایجاد کنیم که خیلی خوشگل میکنه کار و متفاوت میشه. برای ایجاد گره باید کار رو از پشت اینطوری بذارید. خب و بعد این قسمت رو تا بکنید به این صورت. خب و این رو هم تا بکنید و این دوتا رو وارد هم بکنید به این صورت. یه حالت همبرگری تو هم وارد میشه به این صورت. ببینید این دوتا میاد و ببینید این شکلی این قسمت قرار میگیره و شروع میکنید به دوخت این 4 بخش به هم. فقط دقت کنید که این بخش ها باید به اندازه همدیگه باشه. خب سوزن رو بر می دارید و این 4 بخش رو به هم می دوزید از پشت. خب پس این کار باید حتما پشت کار اینطوری بشه و به این صورت در بیاد. خب حالا
این 4 بخش رو به هم میدوزید به این ترتیب، به این شکل. به صورت رفت و برگشت دوختتون رو انجام میدید و سعی کنید که توی تمام رفت و برگشت ها همه 4 لایه ازش سوزن عبور کنه به این ترتیب و میتونید به صورت رفت و برگشت این کار رو تکرار بکنید. بچه‌ها ما یک گروه رفع اشکال هم داریم که چند هزار نفر عضوش هستن. اگر دوست داشتید که اونجا سوالاتتون رو مطرح بکنید یا اینکه توی گروه کارهای خوشگلتون عکسش رو بفرستید، حتما میتونید عضو بشید. فقط اینکه باید وارد پیج اینستاگرام من بشید و اونجا پیام بذارید تا لینک گروه رو من براتون ارسال بکنم، چون گروهمون گروه خصوصی هستش. درسته که خصوصیه ولی تعداد عزیزان توی این گروه بسیار زیاده و باعث افتخارمه که در خدمتشون هستم و اونجا میتونیم هر سوالی در رابطه با آموزشی که من توی این کانال میذارم رو شما بپرسید و من هم در خدمتتون هستم. بعد از اینکه این کار رو اتصالش رو انجام دادید، این نخ‌ها رو به هم گره میزنید و بعد لابلای باف مخفی میکنید و نخ رو کات میکنید. خب حالا بخش جذاب ماجرا میرسه که کار رو که برمیگردونید این گره خیلی خوشگل ایجاد شده و شما این هدبند فوق العاده زیبا رو خواهید داشت. امیدوارم که این آموزش رو دوست داشته باشید بچه‌ها. حتما کار خوشگل ببافید، عکس کار خوشگلتون رو بر من بفرستید، لایک هم یادتون نره و سابسکرایب کنید حتما این کانال رو.